درود بر شما. این ویدیوی شماره 14 از مجموعه ویدیوهای عرفان متافیزیک ماورا هست. اگر که بار اول هست این ویدیو رو میبینید لطفاً ویدیوهای قبلی رو ببینید و سلسله مراتب اونها رو طی کنید، برای اینکه مقدماتی که بیان شده ضروری هست برای درک مفاهیمی که بعد از این بیان خواهد شد. ما به اصل موضوعمون رسیدیم و سعی میکنم که در اینجا توضیحاتی رو ارائه بکنم جدایی از اون مقدمات که مباحث تکمیلی هستن. در واقع به نحوی شاید مباحث میانی هستن، چون بخش ادوانس ما بعد از این اگر فرصت داشته باشیم بیان خواهیم کرد. گفتیم که ما یک نوسانگر رو در نظر میگیریم در بین دو خط موازی. مثال رادیو رو به خاطر بیاریم. اگر اون رادیوی شما یک رادیوی تک موج باشه، بدون شک اگر رادیوی FM باشه قادر نخواهید بود که با اون امواج کوتاه رو دریافت بکنید. بدتر از اون زمانی خواهد بود که حتی شما روی همون موج FM هم جای نوسان نداشته باشیم، یعنی اینکه اون سازنده رادیو رو به نحوی ایجاد کرده باشه که روی یک ایستگاه خاص ثابت مونده باشه و به شما اجازه نده که اون رو جابجا بکنید، بلکه بتونید حتی ایستگاه‌هایی توی همون طول رنج رو هم پیدا بکنید. منظور من از رادیو همون احساس پنجگانه ما هست که فیکس شده هستند. اینها طیف محدودی از محیط پیرامون ما رو درک میکنن. بسیاری از صداها رو ما نمیشنویم، بسیاری از رنگها رو نمیبینیم، بسیاری از چیزها رو قادر به حس کردن نیستیم، به لمس کردن نیستیم و الی آخر. انسان برای درک محیط پیرامون خودش از این احساس ناتوان و محدود استفاده میکنه، یعنی به نحوی همون رادیوی محدود شده و برای حس کردن ما برای اونها ناتوان هست. بنابراین با چنین احساسی درک ماورا کار بسیار سختی هست، به خاطر اینکه از دامنه معمول حسی ما بیرون هست و این مثل این میمونه که فرض کنید شما نیروی جاذبه رو نمیتونید حس بکنید. نیازمند این هست که یک کسی اون رو کشف بکنه. بعد از اینکه کشف کرد و اعلام کرد و وضعیت اون رو مشخص کرد، شما پی به وجود اون میبرید. اون موقع ممکن است که حواس معمول شما در درک اون به شما کمک بکنه. اجازه بدین برگردم به اون دو خط موازی و الباقی تعاریف رو برای زمان مناسب بذارم. ادراکات انسان همونطور که گفتیم و قبلا تعریف کردیم ممکن است که تحت نوسانات خارجی، یعنی اون 5 حس ما، توسط محرک های خارجی تحت تاثیر قرار بگیرن و اون دامنه‌ای که ما در واقع در اون جای نوسان داریم اجازه بازی به این احساسات رو بده. اگر همین الان به شما یک ماده مخدری رو تزریق بکنن، احساساتی رو در شما به وجود میاره که با فردی که در کنار شما هست متفاوت هست. اون چیزهایی رو درک میکنه. ممکن است دچار توهماتی بشه که برای شما معنی و مفهوم خاصی ندارن. این تغییرات هورمونی و شیمیایی درون انسان به خودی خود میتونن حالات روانی و ادراکی ما رو دستخوش تغییر بکنن. اگر که ما مبتنی بر این تغییرات شیمیایی که در ذهنمون ایجاد میشه بخوایم شرح حالی از خودمون بگیم، اگر که به سمت، یعنی یه بار من این مثال رو زدم، اگر که اون نوسانگر رو خودمون تصور بکنیم، اگر به سمت خط پایین بیان آرام آرام ما وارد فضای افسردگی میشیم و اگر به سمت بالا برن
حالت مانیا پیدا میکنیم و حال ما زمانی خوب هست که در یک حالت متعادلی مبتنی بر اون ترکیبات شیمیایی در یک حالت تعادلی قرار داشته باشیم. خروج از این حالت و رفتن به سمت هر کدوم از این جهت ها میتونه منجر به جنون ما بشه و اون ادراکات معمولی ما رو هم از کار بندازه و اگر که ما رو به سمت هلاکت نبره، به صورت خیلی روشن مشخص هست که رفتاری ما خواهیم داشت که متفاوت هست با رفتار نرمال انسان ها و کاری که روانشناسان میکنن تلاش میکنن که با دارو این رو به اون حد متعادل برگردونن تا ما در همون رنج نوسانی نرمالی که برای انسان در نظر گرفته شده نوسان بکنیم و وارد خطوط افراطیون نشیم. به این ترتیب چیزی که از این دستگیر ما میشه این هست که یک محرک درونی یا یک محرک بیرونی این امکان رو داره که شیمی مغز ما رو دستکاری بکنه و تغییرات رفتاری متفاوتی رو در ما به وجود بیاره. این عدم توازن ممکن است که با دارو درست بشه و ما به حد عرفی خودمون برگردیم، اما در همه موارد این کار قابل انجام نیست. یعنی اگر که توازن فیزیکی به حد افراطی به هم بریزه، به راحتی این قابل برگشت نیست و من اینجا نمیخوام در ارتباط با مسائل روانشناسی صحبت بکنم، میخوام به شما یک دید کلی بدم که اون نوسانگر چه نوع رفتارهایی رو ممکن داشته باشه و نتیجه حاصل از اونها چه میشه. یک بخش دیگری که جدای از این ساختار شیمیایی هست و در یک فاصله دورتری از این ساختار شیمیایی میتونه منجر به عمل بشه، حتی میتونیم به عنوان یک محرک ثانویه از اون نام ببریم که میتونه با توان خودش شیمی مغز ما رو هم دستخوش تغییرات بکنه. عامل بسیار بسیار مهمی است به نام صدا که در ساختار زندگی انسانی با ما از اون به عنوان کلام هم میتونیم نام ببریم، ولی در واقع مفهوم اصلی اون برای ما صدا هست. بدونیم که وجه تمایز انسان با دیگر حیوانات ناطق بودن انسان هست. اگر که زمانی که با دوستان خودتون صحبت میکنید، شاید به علت اینکه این کار یک کار همیشگی و دائمی هست باورش براتون سخت باشه که از چه عامل مهمی استفاده میکنید و این عامل مهم فوق‌العاده تاثیرگذار هست بر ساختار آگاهی انسان. انسان ها با کلام به تهییج میان، انسان ها با کلام آرام میشن، انسان ها با کلام تحت تاثیر حالتهای روانی مختلف قرار میگیرن. بنابراین یک فاکتور بسیار مهم بعد از یعنی در مرحله دوم شیمی ذهنی ما که میتونه به صورت دارویی دستکاری بشه، عامل صدا هست و کلام و انتقال مفاهیم زمانی که جلوه‌گری بکنند به شدت تاثیرگذار خواهند بود بر اون ساختار ادراکی ما. شما دیدین کسی که ممکن است عصبانی باشه با چند کلمه ممکن اون رو آروم بکنید. اینها چیزهایی هستن که به صورت طبیعی ما استفاده میکنیم، یا اینکه یک انسان آرومی رو با چند کلمه شما ممکن است که به یک حالت پیک روانی بکشید. اما این دامنه استفاده معمول از اینها هست و اگر که فراتر از این بریم و تسلط بیشتری بر صدا و نوا داشته باشیم، میتونیم
حالات روانی دیگه‌ای رو به وجود بیاریم و حتی بر ذهن خودمون یا طرف مقابلمون تأثیرات بسزایی رو بذاریم. برخی از این تأثیرات ممکن است که اگر مورد کنکاش و بررسی قرار بگیرند حاصل ایجاد تغییرات در همون شیمی مغزمون باشن، به عنوان اینکه یک هورمون‌هایی رو در ذهن ما تزریق میکنن و اثرات مرتبط با خودشون رو خواهند داشت، اما برای اونها هم هست و میتونه به صورت ناخودآگاه تغییر و تحولاتی رو در حالات ذهنی و روحی ما به وجود بیاره. این ویدیوی 10 دقیقه‌ای هم تموم شد. من در ویدیوی بعدی این مبحث رو ادامه میدم.